عرض درود و ادب و احترام دارم خدمت یکایک شما عزیزان همراهان برنامه گفتگوی سیاسی در کانال یوتیوبی افق فردا. بسیار خرسندم از اینکه در نوبت دیگری از این مجموعه برنامه‌ها در خدمت شما هستم. عنوان این نوبت از این سلسله برنامه‌ها که در خدمت عزیزان جناب دکتر نامور حقیقی گرامی و دکتر مدیر شانچی عزیز اونها رو تقدیم شما میکنم، من مصطفی دانشگر، عبارت است از پیامدهای توافق غزه برای جمهوری اسلامی. خب در نهایت هفته گذشته خبری که صدر نشین بود در میان اخبار گوناگون داخل کشور، منطقه و جهان، خبر امضای توافقی بود میان اسرائیل و حماس بر اساس طرح 20 ماده‌ای یا 21 ماده‌ای آقای دونالد ترامپ ریاست جمهور ایالات متحده آمریکا که به هر حال پایان بخش 2 سال یا بیش از 2 سال و چند روز درگیری بعد از 7 اکتبر بود. بر اساس این طرح حماس پذیرفت که همه گروگان‌هایی که از اسرائیل گرفته بود در روز 7 اکتبر طی اون عملیات طوفان الاقصی اونها رو آزاد بکنه، در مقابل ورود کمک‌های انسانی، عقب نشینی اسرائیل از نوار غزه و جزئیات دیگری که حالا در ادامه به اون خواهیم پرداخت تا اونقدری که به موضوع برنامه البته مرتبط باشه. اما خب نکته‌ای که اینجا و پرسش مهمی که اینجا میان کارشناسان و تحلیلگران فارسی زبان به ویژه و کسانی که پیگیر مسائل ایران هستند وجود داشت، مسئله آینده مذاکرات جمهوری اسلامی و ایالات متحده و ادامه تنش میان ایران و اسرائیل در سایه این طرح صلح بود. گمانه‌زنی ها مختلفه، البته اینم باید گفت هنوز زوده، باید ببینیم در میدان عمل چه اتفاقی میفته و با چه موانعی برخورد خواهد کرد. قدر مسلم اینه که گروگان ها طی چند روز آینده آزاد میشن. از آن طرف اسرائیل بیش از 1900 زندانی فلسطینی رو آزاد خواهد کرد. ورود کمک‌های انسانی به غزه تسهیل خواهد شد. آقای ترامپ حاضر خواهد شد در مصر، میزبانش آقای سیسی خواهد بود و امضا خواهد شد این موافقتنامه. این حداقل چیزی که میشه گفت. ایران خب واکنشش به نظر میرسه، جمهوری اسلامی، یک واکنش حداقل در سطح رسمی و ادبیات وزارت خارجه یک واکنش نسبتاً ملایمی بوده، سعی کرده مخالفت جدی نکنه. اما خب ادبیات خطیبان جمعه، نماز جمعه، ائمه جمعه و دیگر ارکان قدرت، صدا و سیما و غیره همچنان ادبیات تقابلی هست، تنده و گویی یک نوع اداره شوکی است بعد از پذیرش حماس. خب به هر حال حماس پذیرفته سلاحش رو تحویل بده. حالا من نمیدونم در عمل چقدر این ممکنه و شدنیه. عرض کردم هم بارها که احتمالاً ما وضعیتی مشابه حزب الله لبنان رو شاهد خواهیم بود. بعد از آزادی گروگان ها خب دست اسرائیل باز خواهد شد، دست آمریکا هم باز خواهد شد برای اینکه بخوان هر وقت اراده بکنن عملیاتی رو علیه حماس انجام بدن. حماس نخواهد پذیرفت تحویل سلاحش رو و همچنین واگذاری اداره غزه به یک هیئت بین المللی، یک کمیته بین المللی که در این طرح آقای ترامپ اشاره شده. اما مقامات جمهوری اسلامی خب عرض کردم در سطح رسمی واکنششون محتاطانه بوده، در سطح غیر رسمی هم ادبیات درش همچنان بر همان پاشنه سابق میچرخه و تبعاتش به نظر میرسه در حاله از ابهام قرار داره همچنان برای حتی مقامات جمهوری اسلامی. هرچند آقای ترامپ گفته که ایرانی ها به اطلاع آمریکا رسوندن که مخالفتی نخواهند کرد، ابراز تمایل هم کرده که همکاری خواهد کرد،
ایران یا آمریکا با ایران در این حوزه مشخص همکاری خواهد کرد. اما خب سابقه اظهار نظرهای آقای ترامپ نشون میده به خصوص بعد از جنگ 12 روزه که خیلی این وضعیت نمیتونه وضعیت پایداری باشه و شکننده است اگر جمهوری اسلامی تجدید نظر عمده‌ای رو در این حوزه نکنه. خب من بعد از این مقدمه کوتاه، این طرح بحث، مایلم که در خدمت عزیزان میهمانان گرانقدر برنامه باشم. البته خودشون میزبان هستن، من صرفاً به خاطر طرح بحث عرض کردم میزبان، به واسطه اینکه برنامه رو آغاز میکنم. ابتدا آقای دکتر ناور عزیز رو میشنویم در مورد این سوال مشخص که آیا این وضعیتی که برای حماس پیش آمد بعد از وضعیتی که برای حزب الله پیش آمد، هشت شعبی پیش آمد، انصارالله یمن پیش آمد، آیا جمهوری اسلامی رو به نظر شما به این جمع‌بندی رسانده یا میتواند برساند که این تحول الان دیگه اجتناب ناپذیره و ایدئولوژی مقاومت رو باید کنار گذاشت و اون رو با ایدئولوژی توسعه، یا حالا نگم ایدئولوژی توسعه، راهبرد توسعه جایگزین کرد یا خیر؟ بشنویم شما آقای دکتر. منم خدمت شما جناب آقای دکتر دانشگر عزیز و آقای دکتر مدیر شانچی سلام عرض میکنم و همه بینندگان این برنامه. ببینید همونجور که حضرت علی فرمودید، نتایج عملی این سیاست ها الان قابل اندازه‌گیریه. یه موقعی وقتی شما صحبت میکردید میگفتن نه، پیروزی در آینده نزدیک قابل دسترسی. الان اگر نگاه کنید این ایدئولوژی مقاومت که اولویت بندیش نه تعامل ارزی، نه امنیت ملی، نه توسعه اقتصادی، یک ایده هایی بود در مورد نظم جهانی که شما در منطقه بتونید سلطه آمریکا رو ریشه‌کن کنید و اسرائیل به عنوان قدرت سرتاری نابود کنید. خب این دوتا راهبرد خب عملا دیدیم با چه خسارت‌های منجر شد. الان در وضعیت منطقه ستون اون مسئله مقاومت که سوریه بود سقوط کرد و نیرویی که الان سر کار هست نه تنها با ایران فاصله داره، بلکه حتی قبول کرده که برای امنیت خودش آسمانش رو در اختیار اسرائیل قرار بده که علیه ایران اقدام بشه. و دوم اینی که امکانات لوجستیکی و ساپورت حزب الله عملا قطع شد. خود حزب الله هم به لحاظ تشکیلاتی ضربه سنگینی خورده. اون ضربه اصلیش پیجرها بود که 4000 تا نیروی فعالش رو دچار مشکل کرد و هم ترور سپاه نصرالله و عملا حزب الله اون موقعیت قبلی رو نداره. حالا تغییرات سیاسی داخل لبنان هم که موقعیت رو تضعیف کرده با دولتی که بسیار سختگیرانه است و دنبال خلاص‌اصلاح حزب الله. حالا در مورد عراق هم همین شما دیدید که مقاومت دولت عراق باعث شد که 82 شعبی مانند گذشته نتونه فعالیت داشته باشه، علاوه بر این که پول عراق دست آمریکاست و پول نفتش و اگر توی عراق اقداماتی بخواد صورت بگیره موقعیت مادی مردم عراق میتونه تخریب بشه و این چیزی نیست که اکثریت جامعه عراق بخوان و اونا حاضر نیستن برای ایران بیان همچین ایثار و فداکاری کنن. و از همه مهمتر این است که خود این راهبرد با صورت حساب نابودی غنیسازی روبرو شده. یعنی این غنیسازی که برخورد شده و ایران وارد جنگ شده و فضای بین دو جنگ یک صورت حساب بزرگی رو دست کشور گذاشته. پس بنابراین اگه بخوام جمع‌بندی کنیم این ایده حداقل در حال حاضر با پرسش‌های بسیار روبروست و روش قبلی کار نمی‌کنه. روشی که تجهیز نیروهای درونی منطقه علیه اسرائیل و آمریکا قطعاً روش نظامی به بنبست خورده. ایران اگر بخواد به این روش پافشاری کنه امکانات بزرگ توسعه خودش از دست میده، با تحریم‌های بزرگ اقتصادی فلج کننده روبرو خواهد شد و از همه مهمتر ممکنه حتی در مورد تمامیت ارزیش هم مشکل دار بشه. بیانیه کشورهای عربی رو با اروپا که دیدیم، این بیانیه در حالی که ایران غنیسازیش زده شده، ایران تنش‌زدایی داره با این کشورها میکنه، اون موقع رابطه با عربستان رو شدن رابطه داره. در چنین فضایی دیدیم که این بیانیه در مورد جزایر به طور جدی خواستار مذاکره مستقیم شد
و از همه مهمتر اینی که در مورد پهپاد و موشک ایران هم ابراز نگرانی شد، در حالی که غنیسازی ایران الان مورد حمله قرار گرفته در مقایسه با بیانیه‌ای که قبلا داده بودن که موقع ایران هنوز غنیسازی داشت. بنابراین این نشون دهنده این است که ایران اگر بره توی یک سد از درگیری با اسرائیل، قطعاً تمامیت ارزش هم میتونه مورد مخاطره قرار بگیره و باید ببینیم حاکمیت حاضره که قبول کنه که آقا راهش غلط بوده. چند مدل هم میشه واقعا. مدلی که آقای خمینی در مورد جنگ گفت من تا حالا نظرم این بود، عوض شده بود. قبل از 598 یک هفته قبل از اون تردید در ادامه جنگ رو خیانت به اسلام میدونستن، ولی یه هفته بعدش تغییر کرد و الان هم همینه. اگر حاکمیت بخواد هویت سیاسی خودش رو و شعارهایی که داده و پایگاه هواداران خودش رو ارجح بدونه بر تمامیت ارضی، قطعا هم خودش ضربه میخوره، همون شعارها از بین میره و هم مملکت آسیب میبینه. تغییر موضع امکاناتی برای اونا ایجاد میکنه، ولی بدون این تغییر موضع قطعا من فکر میکنم اسرائیلیا ادامه خواهند داد. ببینید اسرائیل وقتی مورد تهدید واقع بشه و این تهدید موشکی ایران بایستی با کشوری که این تهدید رو اعمال کرده یا بایستی به توافق برسه، یعنی برسه به آتش بس، ترک مخاصمه، هر چی. یعنی همونی که پوتین نقل کرده که اسرائیل بهش اطلاع دادن که ما خواهان توافق و تنظیم روابطیم، یعنی عملاً اینه. یا اینی که باید اون سورس تهدید از بین ببره. امروز آقای عراقچی گفته ما عادی سازی رابطه با اسرائیل نیستیم. خب نباشید، ولی با ترک تخاصم میتونن بکنن، میتونه اسرائیل به رسمیت نشناسه و ترک تخاصم بکنن. این سیاست که آقا قده سرطانی باید از بین بره و شما پول بذارید تجهیز کنید، قطعا کشور رو تو جنگ بره. این قطعی است که نمیتونن بکنن. آقای عراقچی بازم مدعی شده که ما هیچ مذاکره مستقیم نداشتیم. حالا اونش که مهم نیست، اینی که گفته ما در مورد مسائل مربوط به غیر هسته‌ای با آمریکا هیچ مذاکره نداشتیم. غیر مستقیم نخواسته صحبت آقای ترامپ رو تکذیب کنه، ولی خواسته بگه که ما چیزی نگفتیم، در حالی که واقعیتش اینه که سری قبل هم آقای عراقچی ایلان ماسک و آقای ایروانی تکذیب کرد. الانم گفته ما، آقای ویتکاف گفت ما می‌خوایم با شما مذاکره مستقیم داشته باشیم، وقتی رفتیم نیویورک حاضر نشد با مذاکره کنیم. خب معلومه شما پیام آقای خامنه‌ای رهبر جمهوری اسلامی موقعی شما توافق بودید داده شد، وقتی همچین پیامی داده میشه اونا برای چی بیان مذاکره کنن؟ چون رهبر گفته آقا مذاکره نباید بکنید. خب طبیعی اونا هم نمیان تو مذاکره، چون میدونن که وقتی که رهبر جمهوری اسلامی به عنوان مهمترین عنصر قدرت و مسئول سیاست خارجی در نهایت هست، بنابراین حرف اون ارجع بر تقاضای دیداری که مطرح شده. بنابراین اینم نکته است که به نظر من باید بهش توجه کنیم. بله. خب آقای مدیر شانوچی عزیز، عرض ادب و احترام خدمت شما. نظر شما رو بشنویم در مورد پیامدهای این وضعیت، به خصوص با توجه به شخصیت سیاسی آقای نتانیاهو. به هر حال آقای نتانیاهو الان پشت پا زده به آقای بنگویر و سموتریچ و وارد این به اصطلاح دالان تعاملی شده، یعنی به سرعت ری رو عوض کرد در سیاست. خب انعطافی که در طرف ایرانی دیده نمیشه، این سرعت تغییر ری. نظر شما رو بشنویم در این باره. سلام عرض دادم خدمت شما و جناب دکتر نامور. یه نکته جالبی در مورد هواپیمای ایرانی هستش که بی‌واسطه اینو من واقعا بی‌واسطه نقل میکنم. وقتی هواپیمای آقای پزشکیان که میرفتش نیویورک سخنرانی بکنه در سازمان ملل از رو اقیانوس اطلس رد میشدش، خبر سخنرانی آقای خامنه‌ای رو شنیدن، خود حاضرین در هواپیما در شوک بودن. ولی در ادامه صحبت آقای نامور، خب مسلم هستش که طرف آمریکایی هیچ طرحی خورد نخواهد کرد برای شما، مسلم هستش که ارزشی برای حتی اون توافقی هم که شما بخواید بنویسید اونجا نیستش. در نهایت این توافقاتی که جمهوری اسلامی باید انجام بدهد یک تضمین عملی میخواد. اون فردی که در جمهوری اسلامی بتواند حرفش در عین حال تضمین عملی هم داشته باشد فعلا موجود نیست. شخص آقای خامنه‌ای هستش که ایشون هم تا حالا در مجموع سالهایی که توی جمهوری اسلامی مسئولیت داشتن هرگز وارد این بازی نشدن که بتونن احتمالاً از این ابزار استفاده بکنن، یک دوگانه‌ای بسازن بگن کارگزار من رفتش این کارو کردش. خب این عملاً الان به عنوان ممکن بود یه موقعی به عنوان یک نقطه قوت ازش یاد بشه در دیپلماسی جمهوری اسلامی ارائه میکنه، الان قطعا نقطه ضعفه که شما امکان مذاکره
پذیر بودنتون رو از دست دادید. این نکته خیلی مهمیه. در مورد مسئله آقای نتانیاهو به نکته خیلی جذابی اشاره کردین. توی این چند روز گذشته 2 تا اتفاق داره میفته. یکی تغییر ادبیات در جبهه همراهان آقای نتانیاهو در واشنگتن و همینطور در خود اسرائیل نسبت به 2 تا کشور، قطر و ترکیه. صحبت‌های آقای جاناتان کانریکس رو توی 24 ساعت گذشته اگر رصد بکنید، چه در CNN چه در فاکس نیوز و رسانه‌های دیگه، خب ایشون 31 سال در ارتش اسرائیل فعالیت کردن، سخنگوی ارتش اسرائیل بودن و الان سنیور فلو در مؤسسه FDD هستن، رابطه بسیار نزدیکی دارن با ارتش اسرائیل همین الان هم. از این 2 تا کشور به عنوان کشورهای اصلی حامی تروریسم و حامی حماس یاد میکنه و به مقدار زیادی مسبب وضع موجود رو این 2 تا کشور میدونه که اعتماد نمیشه بهشون کرد و در بخشی از بیاناتی که در هم در بیانیه‌ای که دادن اخیراً و دعوت کردن گفتن که ما میانجی خواهیم شد برای گفتگوهای بین آمریکا و ایران رو، جمهوری اسلامی رو حامی تروریسم معرفی. این خطرناکی مسئله اینجاست که در مشارکت با کشورهای حاشیه خلیج فارس هم بود این بیانیه. آره دقیقاً. اتفاقی که الان اینجا میفته نقش آقای ترامپ هستش که چگونه با زبان بازی و ارائه یک سری از چجوری میشه گفتش قولهایی که قابلیت اجرا نداره به 2 تا کشور مثل و ادعای سرخرمن عالی به آقای اردوغان که در نیویورک ما شاهدش بودیم، در واشنگتن چه شکلی از ایشون تمجید میکردش و میگفتش تو بودی که بعد از 200 سال تونستی دوباره سوریه رو بگیری، من نمیدونم چیکار کردی. همین دور در مورد قطری بعد از اینکه اون حمله اتفاق افتادش، تلفنی که آقای نتانیاهو کردش و عذرخواهی و اجباری که حداقل در صحنه اون اتفاق افتاده بود، این وعده هایی که عملاً شما براش هزینه‌ای در عمل نمیدید. امروز هم وزیر دفاع آمریکا آقای هگزت اومدش یه دونه قرارداد عجیبی در مورد پایگاه هوایی مشترک با قطر در آیداهو نوشتش که مشخص نیستش که هزینه ساختش رو قرار قطر بده و قرار میزبان هواپیمای F-15 قطر باشه برای تمرین. خیلی اومدن گفتن این چه جور قراردادیه؟ مثلا یه تفاهم نامه است بیشتر از قرارداد. آیا قراره مثلا قطر در خاک آمریکا یک پایگاه هوایی داشته باشه؟ نه، اینا بیشتر در واقع همون وعده‌های سرخرمنی هستش که عملاً 2 تا کشوری که میتوانستن حماس رو در این بزنگاه تاریخی بهش فشار بیارن و وارد مذاکره بکنن این کار انجام بدن. یادمون نره که آقای ترامپ قبل از اینکه مطمئن بشه، برای اینکه مطمئن بشه حماس به مفاد اصلی این تفاهم نامه که بخش اصلیش همون آزادی گروگان‌ها بودش پایبند خواهد بود، تماس میگیره با آقای اردوغان و این تضمین رو تلفنی ازش میگیره. این خیلی قسمت مهمی هستش. اما در این حال همین ادبیات در مورد جمهوری اسلامی هم هست. آیا این ادبیات رو ما این شکلی میتونیم بررسی بکنیم که این آقای ترامپ و همراهانشون در حال آرامسازی صحنه هستن برای اینکه گروگان‌ها آزاد بشن، چون مرحله اول و مهمترین قسمتش این هستش و در مراحل بعدی که دست ارتش اسرائیل بازتر خواهد بودش برای عملیات در غزه، وقتی که دیگه گروگان‌هایی به عنوان در واقع عامل بازدارنده اونجا وجود نداشته باشه، وارد در واقع درگیری خواهد شد یا نه. بخشی از این رو میشه این شکلی تفسیر کردش. یک گزارش اسکای نیوز کار کرده بود دیروز که نشون میدادش که آقای راندرمر چگونه بخشای بسیار زیادی از تحولاتی رو که در آمریکا اتفاق میفته، گفتگوهایی که در واقع بین آقای ترامپ و نتانیاهو هستش و در شبکه‌ها و رسانه‌ها این شکلی وانمود میشه که آقای ترامپ به شدت ناراحت بوده، به آقای نتانیاهو گفته این دیل خوبیه، ویکتوری رو بپذیر، چرا انقدر بدبینی. نشون میده که بسیاری از این گفتگوها و دعواهای زرگری رو به اصطلاح دعواهای زرگری بوده. دقیقاً در مورد ایران هم داشتن، در مورد ایران هم همین کارو کردن، در مورد ایران هم داشتن. دقیقاً. و این از شخصیت رسانه آقای ترامپ میاد. آقای ترامپ یادمون نره قبل از اینکه رئیس جمهور باشد ریالیتی شو اجرا میکرده. الان هم صحنه سیاست رو به عنوان یک ریالیتی شو میبینه. وقتی یک پیامی در رسانه میبینه، یک حرفی رو میزنه، میدونه که معنی این واژه و ادبیات چگونه برداشت خواهد شد و چه دستاوردی ازش میخواد بگیره. اگر میخواد ایران رو آروم بکنه الان
که احتمالاً از گروه‌هایی که ذی‌نفع هستن مثل جهاد اسلامی استفاده نکنه، دیل رو خراب نکنه، گروگانی کشته نشه، اتفاق نظامی نیفته. قطعاً از این ادبیات بی هزینه براش نداره، استفاده خواهد کردش، یه پرستیژی، یه قدرتی به جمهوری اسلامی میده. و قسمت دوم این هستش که جمهوری اسلامی همیشه توی موقعیت هایی که احساس بکنه طرف غربی داره بهش یه امتیازی میده، حتی در ادبیات پرستیژش رو داره حفظ میکنه، خودش رو باد میکنه، دچار این توهم میشه که نکنه واقعا قدرتی داره. و وقتی میره تو این فاز توهمی، عملا اون امکانات، اون پنجره براش متورم میکنن به اندازه کار. دقیقاً اون پنجره واقعی رو نمیبینه که امکان داشتش بتونه بره واقعا پای میز مذاکره دستاوردی بگیره، امتیازی بگیره، و در نهایت اون فرصت هم از دست میره. ولی خب ما میدونیم که این دیگ بزرگ متورم توهمی یک بار وارد فضای واقعی درگیری شد و دستش رو شد که چیزی برای عرضه کردن نداره. خب این بار ولی واقعا از اون فضای توهمی این آدم‌ها در جمهوری اسلامی اومدن بیرون. اگر گفتمان در واقع فرماندهان سپاه و روحانیت تندروی شیعه رو در جمهوری اسلامی بررسی بکنید توی همین یکی دو هفته، میبینید نه نیومدن، کماکان بر طبل توهم میکوبند، از یک قدرت نامرئی که ما نمیدونیم کجا هستش یاد میکنن، از گرفتن خلبان‌های F-35 یاد میکنن، از اینکه چه ضرباتی در تل‌آویو وارد کردن، 3 کیلومتر در 3 کیلومتر هر موشک رو نابود کرد و چیزای دیگه که خودتون در میدونید. باورپذیر شدن اینها برای خود اینها دوباره میرن توی این فاز که ما انقدر قدرتمند هستیم که شاید با مقاومت بتوانیم امتیازات بیشتری در آینده از آمریکا بگیریم. فارغ از این که نمیدونن احتمالاً این گفتمان آقای ترامپ فقط گفتمان مقطعی هستش که جمهوری اسلامی رو در این چند روز یا چند هفته آرام نگه داره تا بعداً ببینیم تکلیف با برگشت آقای نتانیاهو به صحنه قدرت همونجوری که صحبت کردید چه خواهد بود. آقای نتانیاهو اسموتریچ و بنگویر رو فروخت، ارتودکس های دولت خودش رو برای توافق غزه فروختش، این رو همه میدونن. عملاً آقای ترامپ رو وارد تیم خودش کرد به عنوان یک پشتوانه که بتواند قرارداد غزه و صلح رو به سرانجام برسونه و در نهایت الان مشروعیتی داره در پل‌ها، در پایش‌های انتخاباتی که در اسرائیل برقرار هستش. محبوبیت آقای نتانیاهو بسیار افزایش پیدا کرده بعد از این قرارداد. اگر انتخابات زودرس برگزار بشه احتمالاً میتونه دوباره دولت حداکثری رو تشکیل بده توی ائتلاف و برگرده به قدرت. یادمون نره که آقای نتانیاهو جمهوری اسلامی رو از سال 2000 و بعد از 2009 هم که دوباره به قدرت برگشتش به عنوان یک تهدید مشروع در سیاست خارجی خودش در دستور کارش قرار داده. بودن آقای نتانیاهو کار رو برای دوستان در جمهوری اسلامی بسیار بسیار سخت میکنه و به نظر میاد ایشون راهش رو بلده که چجوری همیشه به قدرت برگرده. بله بسیار عالی. آقای دکتر نامور، این اظهارات آقای پوتین اشاره کردم در مورد اینکه اسرائیل گفته تمایلی به اثرگیری درگیری ها نداره، خواهان تنظیم روابط و یک توافقه، و اینکه خب آقای پوتین خودش رو مکلف دانسته یا واسطه دانسته برای انتقال این پیام. به نظرتون، حالا من عرض کردم در اتاق خود شما در کلاب هاوس اشاره کردم، من فکر میکنم بیشتر آقای پوتین در حقیقت از باب اتمام حجت، اون هم در شرایطی که جمهوری اسلامی آخرین کارت نیابتیش یعنی حماس عملاً تسلیم نامه خودش رو امضا کرد، داره به جمهوری اسلامی میگوید که طرف مقابل خواهان توافق و تنظیم روابط، ما هم مشکل ایدئولوژیکی نداریم، اگر شما وارد درگیری بشید در حقیقت این شما هستید که تن زدید، سرباز زدید از رفتن به سمت تنظیم روابط و توافق. به نظرتون تا چه اندازه انداختن توپ در زمین جمهوری اسلامی اساساً تا چه اندازه میشه به این به اصطلاح بالش نرمی که گذاشته آقای پوتین میخواد بگذاره زیر سر جمهوری اسلامی اعتماد کرد و اساساً در رویارویی بعدی آیا آقای پوتین تجدید نظر خواهد کرد در رویه گذشته خودش؟ چون حالا یه خبرایی آقایون نقل میکنن که قرار شده یک تعدادی جنگنده سخو به ایران واگذار بکنه یا چیزایی خبرایی که جست و گریخته میاد هر از چندگاهی. این نقش روسیه در فردای
آزادی گروگانها، چون به نظر من این نزاع 7 اکتبر و پیامدهاش رو میشه به این همونطور که میشد به بعد و قبل و بعد از کشته شدن حسن نصرالله تقسیم کرد، الان هم میشه به دیروز و فردای آزادی گروگانها تقسیم کرد. چقدر رو نقش روسیه جمهوری اسلامی به نظر شما میتونه حساب بکنه در یک درگیری احتمالی آینده با توجه به این فضایی که تغییر کرده؟ برای جمهوری اسلامی آخرین قطعه از این پازلی که باید بشینه پای میز مذاکره و اونم با اسرائیل. و اما به نظر میرسه با امروز آقای عراقچی گفته که ما همچین کاری نخواهیم کرد در مورد صلح ابراهیم و آقای ترامپ داره آرزوهای خودش رو بیان میکنه. چقدر فکر میکنید میتونه ایران روی پوتین حساب بکنه یا به پشتوانه پوتینه که این حرفا رو همچنان مقامات جمهوری اسلامی میزنه؟ آقای پوتین در مذاکره با آقای ترامپ هم گفته بود ما تهدیدات علیه اسرائیل از سوی ایران رو به طور جدی رد میکنیم. یعنی هم بحث هسته‌ای بود هم بحث موشکی. یعنی اینکه اگر ایران توانمندی داشته باشه که بخواد علیه اسرائیل به کار گرفته بشه، از لحاظ آقای پوتین این یه موضوعی است که به طور کلی نفی میشه. این نکته اول. دوم، در هم چین هم روسیه به ایران گفتن در دعواش با اسرائیل به هیچ عنوان مداخله نمیکنن. حالا ممکن نقش میانجیگری ایفا کنن. میانجیگری به این معنی نیست که پیامی که روسیه داده اینه که ما همونجوری که شما گفتید که اسرائیل آماده است که روی وضعیتی توافق کنه، ایران باید تصمیم بگیره. حالا الان هم خبر آکسیوس داده که در کنفرانس شرم الشیخ در مورد غزه روز دوشنبه ظاهرا ایران هم دعوت کردن، اسرائیل هم شرکت نمیکنه در اون کنفرانس. حالا باید ببینیم ایران میره یا نمیره. احتمالاً نخواهد رفت، بعید میدونم بذارن ایران بره. حالا اینا همش امکاناتی است که فراهم میکنه که ایران بره. بهترین موضعش ترک مخاصمه است، میتونه وارد رسمی شدن راده نشده. آقای عراقچی خیلی راحت میدونه یک آتش بس میان دو کشوری وارد جنگ شدن باید تعیین تکلیف بشه. شما نمیتوانید یه آتش بسی رو که با یه تلفن صورت گرفته این رو تداوم ببخشید. اگر حاکمیت مایل نیست وارد جنگ بشه، باید این رو تثبیتش کنه به یک وضعیت حقوقی که ترک منازعه، ترک مخاصمه، هر چی. و این راهی جز این نداره. هر کاری جز این قطعا ما وارد جنگ درگیری مجدد خواهیم شد و مسئولش آقایونن. اونم برای ایده‌ای که واقعا نه ایران همچین تکلیفی داره که اسرائیل و فلسطین رو آزاد کنه، مسئله فلسطین رو آزاد کنه، نه از لحاظ حقوقی، نه از لحاظ قانونی، نه از لحاظ دینی و نه حتی رأی مردم. و از همه مهمتر اینه که این اقدام با توجه به اینی که شما یک بار رفتی جنگ و معلوم شده که اون رجزخوانیایی که میکردی کار نمیکنه، باید بازجویی کنن. به نظر من این یه فرصت طلایی براشون، بهشون از این بابت کمک میکنه که اگر اسرائیل، آمریکا دوباره بدعهدی کردن یا اقدامی علیه ایران کردن، خب حتما مردم حمایت میکنن. نکته دوم، دوباره اون باگ بزرگ رو آقای عراقچی دوباره امشب تکرار کرد که ما وارد مذاکره جامعه نمیشیم و فقط در مورد هسته مذاکره میکنیم. این یک بلاهت، یک نادیده گرفتن منافع ملی ایرانه و معلوم نیست از کجا میاد این حرفی که آقای عراقچی میزنه. شما با یک کشوری مسئله دارید، باید مسئله رو حل کنید. خیلی ساده. تخاصم هم جامع تعریف کردید، یعنی از روز اول تخاصم شما حاجی تعریف کردید. الان یعنی آقای عراقچی یعنی حرفی به این بلاهت من در عمرم ندیده بودم که ما فقط هسته. نه آقا، باید مذاکره، اگه میخوای مسئله حل کنی باید مذاکره جامع بکنی. واقعا این آقای عراقچی، آقای عبداللهیان بهتر از آقای عراقچی صحبت میکرد. جدی دارم میگم. واقعا همینطوره. میگفت مذاکره میکنیم. احتمالاً پلنی برای آینده و کارگزاری و انتخابات ریاست جمهوری که بخواد به اصطلاح رضایت بلوک نظامی رو جلب بکنه، همچین برنامه‌ای احتمالاً نداشت. بابا بلوک نظامی هم کرده. ببینید شما آقای سلیمانی با اینا مذاکره مستقیم کرده. با اصلا میدونید این چیز تاریخیش مهمه. رو مذاکره مستقیمی که آقای سلیمانی کرد، خب خیلی ها فکر کنن دولت خاتمی کرده بود. آقای سلیمانی رفته مذاکره اطلاعاتی امنیتی کرده، یعنی باهاشون همکاری اطلاعاتی امنیتی کرده در مورد افغانستان. مذاکره فقط نکرده، یعنی همکاری اطلاعاتی و امنیتی کرده. بعد کشتی کارین ای رو که لو رفت که گفتن سپاه هست، یک کسی از سوی سپاه اومده یک کاری کرده که آقای سلیمانی تخریب بشه. میدونی که خود
کروکر میگه آقای سلیمانی وقتی محور شرارت رو شنید، خب محور شرارت بعد از بحث کشتی کارین ای مطرح شد، در آخرین لحظه همین آقای دیوید فروم گذاشت توی سخنرانی آقای بوش، میگه پیش من اومد رنگش پریده بود، گفته من تمام اعتبارم رو گذاشته بودم برای بحث ایران آمریکا تو بحث افغانستان و این از بین رفت. خب یک کسی تو سپاه این کاری کرده دیگه. من الان واقعا 20 و چند سال بود مونده بودم اینو من همیشه فکر کردم دولت خاتمی رفت توافق کرده، بعدم خود آقای سلیمانی کرده و اون کاری که تو سپاه کردن علیه آقای سلیمانی کردن، یعنی تا آقای سلیمانی هم مسئول نمونده از این اقدامی که علیه شده بود. و خب طبیعتا همچین وضعیتی وجود داره و حاکمیت باید تصمیم بگیره میخواد مردم رو وارد جنگ جدید کنه یا میخواد توسعه و تمامت ارض ایران رو حفظ کنه. خب آقای مدیر شانسی عزیز بشنویم شما رو نظر شما. آقای دانشگاه نظر ندارید الان؟ والا ببینید مسئله اینه که به لحاظ بسته جمهوری اسلامی خودش رو در یک نزاع تمدنی، یعنی اینکه آقای عراقچی میگه من نمیرم مذاکره جامع بکنم، شما تخاصمتون رو تخاصم جامع تعریف کردید. وقتی تخاصم جامع تعریف کردید آنچه التهاب رو کم میکنه، شما گفتید آقا من در مواجهه تمدنی ام. اون که نگفته در مواجهه تمدنی باشه، اون میگه آقا این منافع من 1 2 3، حوزه نفوذ من 1 2 3. آقای خامنه‌ای هم بارها تصریح کرده که آقا اینا در مورد مسائل مشخصی رو بهانه کردن، یعنی موشکی و هسته‌ای بهانه است. مگه نمیگید آقا ما بازدارندگی میخوایم؟ مگه نمیگید هسته‌ای برای کشاورزی ما استفاده میکنیم، علم و تکنولوژی آب باش شیرین میکنیم، هر چی شما میگید، نمیدونم پیشرانه‌ای، نمیدونم زیردریایی داریم، از این حرفا. مگه نمیگید موشکی هم بازدارندگی ماست؟ خب اینا رو اگه میخواید حفظ بکنید یک سری لوازمی داره. آقای خامنه‌ای میفرمایند که ما باید از نیروهای جوان استفاده کنیم، ما باید فناوری‌های جدید بیاریم در حوزه استخراج. خب اینا لوازمی داره. لوازمش این است که شما بتونید از این در سیاست خارجی ادغام بشید در یک نظمی، از مزایای حضور در این نظم استفاده بکنیم. خب نگاه بکنیم الان مگه کشورهای متحد شما، چین یا روسیه الگوشون عدم مذاکره جامعه؟ چین از تیک تاک با آمریکا مذاکره میکنه تا رفع محدودیت از اساتید و دانشجویان چینی. روسیه هم که آقای پوتین بلند میشه میره آلاسکا، فرداش میاد از مزایای دست دادن با آقای ترامپ استفاده میکنه در روسیه، دستاوردهای میدانی محقق میکنه. من نمیدونم آقایون به چه صراطی به قول رو آخوندا مستقیما. صراط چینه که اینه، صراط روسیه است که اینه، صراط پیامبر اسلام در صدر اسلام که از بسم الله الرحمن الرحیم و نبوت و مذاکره و رفت. اگه صراط امام حسنه که خب اون رفته مذاکره کرده، صلح کرده، صلحی که گفته هم جامع بوده. به کارگزاراشون اعتماد ندارن آقای چیز، یعنی واقعا این بزرگترین ضعف جمهوری اسلامیه. به کارگزارش اعتماد نداره مذاکره مستقیم بکنه و جامع بکنه. و فکر کنم آخه بخشش هم ایدئولوژیکه، یعنی یک به هر حال خیلی فاجعه است. بله معتقدم همین. آقای مدیر شانسی به خصوص داریم میریم به سمت جمع‌بندی برنامه و دقایق پایانی. بفرمایید نظرتون درباره نقش آقای پوتین و حالا مسئله نکات دیگری که به ذهنتون میرسه و فکر حتما در ادامه همین صحبتی که کردین یه بحثی که وجود داره این هستش که خب مثلا جمهوری اسلامی الان چیست؟ یعنی ما به عنوان دولت و استیت به عنوان یک مجموعه‌ای که میتونستش اعمال حاکمیت بکنه، اما در جمهوری اسلامی اون مفهوم از بین رفته. نه کسی میتواند توی سیاست خارجی یک حرف قاطع بزنه، نه حتی در امور اقتصادی میتونه شما یک کاری انجام بدید. همین قرارداد کرسنت کاملا مشخصه. یه خبری الان اومده اکسیوس داده در بین صحبتاش، همین الانه. آره. از باب اتمام حجت و اینکه پیامدهای این وضعیت و رد کردن، گفته اکسیوس که آمریکا دعوت رسمی کرده از جمهوری اسلامی برای دیگه. من گفتم الان. بله خیلی خوب. دعوت نشست قاهره گفتم نمیتونن بره. شرمون شیخ. بله خب هیچ. یعنی من فکر این یکی از مهمترین فرصتاست. یعنی اگر بخواد به قول معروف ترن کنن، درسته؟ ترن کنن الان وقتشه. و من فکر کنم بدتر از اون علیه خودشون میتونه استفاده بشه این رد کرده. یعنی اسرائیل شرکت نمیکنه دیگه. ببینید اسرائیل اینجا نیست، همه کشورهای اسلامی هستن، هندوستان، اندونزی نام هستن، درسته؟ یعنی یه رنج وسیعه. خب باید بری شرکت کنید. یعنی شما دارن شما رو بازی میدن در مورد مسئله غزه بحث کنید.
ببخشید عذر میخوام آقای شانشی، من خواستم نه دقیقاً آخه خیلی خبر خیلی مهمی هم هستش. دقیقاً هم درسته، به خاطر اینکه عملاً شما اگر بروید خب این پنجره مذاکراتی باز میشه، یک فرصته، اما اگر نرین تبدیل به تهدید میشه. ببینید همون قسمتی هستش که ما همیشه گفتیم توی اتاق دکتر نامور هم همیشه میگیم، هنوز تغییر رفتار جمهوری اسلامی پای میز مذاکره برای آمریکا و اروپا و حتی کشورهای جنوب خلیج فارس بهترین دستاورد هستش. ما در مورد حالا ترکیه و اسرائیل صحبت نمی‌کنیم اینجا. این دعوت کاملا نشون میده که چقدر این موضوع مهم هستش و شما چقدر میتونید ازش استفاده بکنید. اما به خاطر اینکه خب عملاً جمهوری اسلامی مشخص نیست چه مدل تصمیم گیری، تصمیم سازیش در نهایت انقدر دچار فرسایش که میشه، همین الان احتمالاً آقایون در جمهوری اسلامی دارن تن دست و بدنشون میلرزه. ما به کی بگیم کی ناراحت نشه؟ آخر سر هم از هر کسی میپرسیم آقا چی شد، بریم نریم، همه میرن توی پستوهای خودشون، در نهایت هم اون اجلاس میره. اما اتفاقی که میفته این هستش که این تبدیل به تهدید میشه. میگن ما شما این امکان رو دادیم که بیاید وارد مذاکره بشید، خودخواسته نخواستین. و در نهایت وقتی که تیمی که میدونین که به هر حال اگر شما مذاکره نکنید، از طریق دیپلماسی یک مسئله رو حل نکنید، لول بعدی فشار اقتصادی فزاینده و در نهایت استفاده از اهرم‌های نظامی. خب ما داریم یواش یواش دوباره برگشتیم به همون اتفاقاتی که قبل از جنگ 12 روزه بوده. آقای ترامپ اصرار میکردش، فضا رو باز میکردش. مارکو روبیو بعد از اینکه آقای عراقچی از نیویورک برگشتش بهش اشاره شد توی همین صحبتایی هم که اینجا شدش، گفتش من نیازمند یک مذاکره مستقیم، جامع و بدون شوخی هستم، نه اینکه من طبقه دوم هستم شما بیاین پایین. آقا بیاین یه بار در مورد همین مسئله با هم صحبت کنیم، ببینیم نظر شما چی هستش. الان هم این دعوت خیلی مهمی هستش. اگر مسلماً احتمال قریب به یقین کسی نخواهد رفتش و تبدیل به تهدید خواهد شدش. حالا در نهایت باید ببینیم که آیا جمهوری اسلامی از توان داره تغییر میکنه، منتظر هستش که گروگان‌ها آزاد بشن و در بقیه موارد توی مفاد 20 ماده‌ای صلح ورود پیدا بکنه، دوباره حماس یا گروه‌های دیگری که در باریکه هستن رو سعی بکنه تجهیز بکنه و وارد یک درگیری جدید بشیم یا نه. این چیزی است که در هفته آینده شاهدش خواهیم بود. بله بسیار متشکرم آقای مدیرشانچی عزیز. آقای دکتر نامور جنبندی شما رو بشنویم. مثلا مطرحش مهم اینه که تبعاتش رو گفتیم. ایده راهبردی غلطی در مورد نابود اسرائیل که حداقل 2-3 دهه است دارن صاحب نظران میگن که آقا نکنید، ادامه ندید، ادامه دادن، غنیسازی نابود شد. الان هم در یه فرصتیه که میتونن خیلی آبرومندانه ترن کنن. یعنی حماس رفته توافق کرده، تمام کشورهای اسلامی رو دعوت کردن در شرم الشیخ، ایران هم میتونه بره شرکت کنه. به عدم پاسخ، عدم شرکت خب قطعاً موقعیت ایران رو میکنه به عنوان تنها کشور ضد نظم و این برخورد باهاش خیلی راحت تر خواهد شد. بله بسیار متشکرم از بزرگواران آقای دکتر علیرضا نامور حقیقی عزیز، آقای دکتر محسن مدیرشانچی گرامی و همه شما عزیزانی که بیننده این برنامه از مجموع برنامه‌های گفتگوی سیاسی بودید با عنوان پیامدهای توافق غزه برای جمهوری اسلامی. امیدوارم این برنامه مطلوب شما بوده باشه و قابل استفاده بوده باشه. حتما فرمایشات آقایون قابل استفاده بوده، من فرمایشات خودم رو عرض کردم. بسیار از اینکه همراه ما هستید سپاسگزارم. اگه این برنامه رو پسندیدید با دوستانتون به اشتراک بگذارید، لطفاً در کانال یوتیوب سابسکرایب کنید و اون رو به دوستانتون معرفی کنید. تا نوبتی دیگر از این مجموعه گفتگوها همه شما رو به خداوند بزرگ می‌سپارم. خدایا رو نگهدارتون.